السلام علیکم. امید مونم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز ما بندی پختمونم مساله والا بندی پختمونم ما سرخ نمونم کم هلدی والا میخوایم جور شونه. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. اینی پیکیتای شکسته از مو فروزن است، کٹ کٹ کدام آیا اشمو فرش بودک ام انداز میتونین منشی. تقریبا دو دانه 1 کیلو است، نیم کیلو. ما رسیپی 1 کیلو قد شما شیر مونم. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. یک دانه درمیانه سایز پیاز گرفتم، این میتر که است 5 دانه یا 6 دانه ما سیر گرفتم. دیگه 2 اینچ ادرک گرفتم، این تر کٹ کٹ کردم. اینا لینی رو خوب صحیح مطلب بلند کده او نانم کلو بلند مونم چرکی او کنی کلو بس او برمونه بس یکی ثابت ولا باشد که پخته کنی قد از قیمه و غیره. بس بویش هم خوشبوی مایازی خاطر بس مایر چوب مونم، یعنی که است مایره امزو کم مطلب بلند مونم دیگه. خب بسم الله الرحمن الرحیم کده ما اینجا استارت مونم. کم زر روغن گرفتم، اینالی مامنیزی سیر ادرک را انداز مونم. شازیران دست کدوم زیرسیا نداشتیم زیرسیا من دست میکنیم. اینانی ما تماتر را صحیح سرخ کنیم. در اینجا ما دسته یک قاشق چای خوری زیرسیا دست کدوم اگر زیرسیا داشتی اما دست میکنیم. بس اینانی ما را از پیاز خوب صحیح سرخ کرده خالص تماتر را دست میکنیم. ما در اینجا 3 دانه تماتر گرفتم، اینا لینی را خوب صحیح او مونم. باز بلی پیاز انداز مونم. اینا لی ما تماتر انداز کنیم، اینا لی خوب صحیح میکس مونم میرا. میرا که تماتر سرخ شده، باز از مساله را انداز مونم. همونطور که میگردین تماتر ما سرخ شده، اینا لی ما منیزی مساله را انداز مونم. خب منی مساله شما را بگم. از زیره پاودر گرفتم 1 قاشق چای خوری، 1 قاشق چای خوری ما نمک گرفتم، 1 قاشق چای خوری ما از مرچ ثابت والا گرفتم. شما میتونین که مرچ پاودرشم بگیرین. از نیم قاشق ما رنگی زرده گفته میتونین را، یا که است زرچوبه بگم ای خو مطلب هلدیه دیگه زرچوبه. 1 قاشق چای خوری ما از پودینه خشک پاودرش گرفتم، اینالی اینی را انداز مونم. اینالی ما 1 قطره آب انداز مونم تا که مساله در نخوره. टमाटर شما نشان داد میدم ما اینجا टमाटर استعمال مونم دیگه ما 3 دانه टमाटर او کده بدم. ما بله 1 کیلو بندی این مساله استعمال کردم. گفتن شروع شد. ما این رسیپی از ما برای 1 کیلو است، 1 کیلو از بندی است. اینالی ما برای سر رسیپی است بندی اندازیم. اینالی ما در اینجا 1 قطره آب انداز کردم منیزی.
اینالی رندز منم میکس کده یک چیزی دیگه انداز منم تا که یکی است کم غازی ختم شده. ما منیزی اینالی سویا سوس انداز منم شما که است لیمبو داشتین ام انداز میتونین یک چند قطره تا که کلرشم خراب نکنه. ایده برای ازی است که انجوهایی از سوری غازی بندی را کم مونه ختم مونه یعنی چرکی مایر صوف نمونه مزی خاطری ضرور منی آوسته بزین تر کم غاز میده. ما اینالی میتر ایرشته اینالی دم میلوم تقریبا برای یک 10 منت وری بز مای مزگیرزی اول میلوم. اینالی ما ایرا پلتی دیگ را تایشتم اینالی یک قطره آوندس کدام منیشه بز دارزی بنیم تقریبا برای یک 10-15 منت وری بز مای مزگیرزی اول میگرم. امید منم ویدیو از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، قد دوستا و عزیزا ضرور شیر کن اور خوب کامنت کده مور موتیویت کن.